سلام، مهندس فریدنیا هستم، معمار پایه 1 و مؤلف مجموعه کتب معماری دوران اسلامی ایران. در این ویدئو قصد دارم علاوه بر اینکه شاهکار ایده پردازی استاد هوشنگ سیحون رو در بنای آرامگاه بوعلی در شهر همدان کشور ایران بررسی می‌کنم، طرح پیشنهادی خودم به عنوان رقص آب و نور رو که برای گودالباغچه فضای سبز روبروی آرامگاه بوعلی سینا طراحی کردم رو به شما معرفی بکنم. اینجا آرامگاه شیخ الرئیس ابوعلی سینا، فیلسوف و پزشک حاذق قرن 4 و 5 هجری قمری که توسط استاد هوشنگ سیحون مرد بناهای ماندگار ایران ایده پردازی، طراحی و اجرا شده. در این ویدئو سعی دارم علاوه بر معرفی برخی از عوامل تأثیرگذار بر روند طراحی این بنا توسط استاد سیحون، پروژه طرح پیشنهادی گودالباغچه روبروی آرامگاه بوعلی سینا که به نام رقص آب و نور نامیده میشه و برای این سایت طراحی کردم رو هم به شما معرفی بکنم. انجمن آثار ملی در سال 1324 برای بزرگداشت 1000مین سال تولد ابن سینا، یعنی سال 1330 خورشیدی، یک مسابقه‌ای برگزار میکنه و در اون طرح هوشنگ سیحون با نظر آندره گودار و محسن فروغی برنده اعلام میشه و اجرای این پروژه به عنوان جایزه به او واگذار میشه. هوشنگ سیحون برای ایده پردازی این بنا چندین آیتم رو مورد تجزیه، تحلیل و مطالعه قرار میده که یکی از اونها ویژگی‌های فنی عناصر برپا کننده ساختمان‌های سنگی دوران ایران باستان هست، به طوری که ما می‌بینیم در اتصال این بلوک‌های سنگین به یکدیگه از فضاهایی استفاده شده که خالی بوده و در اونها پر از سرب می شده و باعث می شده که این بلوک‌های سنگی به این صورت روی همدیگه سوار بشه. این آیتم مقاومت بنا رو در برابر زلزله بسیار زیاد می‌کنه. یکی از عوامل دیگه‌ای که استاد هوشنگ سیحون مورد توجه قرار دادن، برج آجری گنبد قابوس مربوط به قرن 4 هجری قمری، یعنی مصادف با دوران زندگی بوعلی سینا هست، ولیکن به دلیل شرایط اقلیمی همدان و بادخیز بودن اون، همونطور که می‌بینید فاصله بین ترک‌ها خالی در نظر گرفته شده. هر یک از این 12 ترک نشون دهنده یکی از علوم و دانش‌های بوعلی سینا هست، به طوری که استاد هوشنگ سیحون در این باره می‌فرمایند: من می‌خواستم با عوامل و عناصر معماری، چه از نظر شکلی و چه از نظر عددی، از راه نماد و سمبل شخصیت بوعلی رو معرفی کنم. یکی از آیتم‌های دیگه‌ای که مورد توجه استاد بوده، استفاده از مدرنیته و مصالح مطرح در این دوران مانند بتون اکسپوز هست. همینطور که شما می‌بینید در سقف ایوان، سقف بنا از بتون اکسپوز استفاده شده. ترک‌های برج آرامگاه و گنبد مخروطی شکل اون نیز از بتون اکسپوز استفاده شده. برای طراحی پروژه رقص آب و نور، یک سری آیتم ها و نشانه هایی در مجموعه آرامگاه بوعلی سینا بود که من از اونها به عنوان منابع الهامگیری پروژم استفاده کردم. یکی از اونها این چراغ زیبایی هست که با زنجیر از سقف آرامگاه آویزونه و بعد از اون حوض 8 ضلعی جلوی درب ورودی و سنگاب سنگی زیبای داخل اون بود و در نهایت میله فلزی بود که در وسط گودالباغچه درختی پیچان به دور اون پیچیده شده بود و پروژکتورها در ارتفاع خیلی زیادی بر روی اون نصب شده بودند. مجموعه این عوامل، چراغی که با زنجیر از سقف آویزان بود،
حوض 8 ضلعی جلوی درب آرامگاه، سنگابی که به عنوان آبنما در وسطش بود و میله فلزی وسط گودال باغچه که درختی پیچان به دورش حرکت میکرد و به بالا میرفت و در نهایت پروژکتورها بر روی اون سوار شده بودند. همه این عوامل دست به دست هم ایده طراحی پروژه رقص آب و نور رو برای من تداعی کرد. با توجه به توضیحاتی که در داخل آرامگاه بوعلی سینا ارائه دادم، پروژه رقص آب و نور از یک آسانسور کره‌ای شکل شیشه‌ای تشکیل شده که در موقعیتی از پرسپکتیو و در مرکز گودال باغچه میاد و میشینه که اون سنگاب نیم کره داخل حوض 8 ضلعی آرامگاه بوعلی با استقرار این آسانسور کامل میشه، فرم کره کامل به خودش میگیره. البته حلقه های آبی که به دور این آسانسور طراحی شدن طوری حرکت میکنن و متحرک هستن که با حرکت و جابجایی حلقه ها در قسمت بالا، پایین و محورها و زاویه های چرخش متفاوت بتونه یک سری لوله های تأسیساتی برای ریزش آب و یک سری سنسورهای هوشمند برای کنترل از راه دور روشون نصب بشه، به طوری که با تنظیم ریزش آب از این حلقه ها و همچنین تنظیم تابش نور و تغییر فرم این حلقه ها ما بتونیم احجام متفاوتی رو در آن واحد در طول دوران‌های متمادی خلق بکنیم. و نوآوری دیگه‌ای که این کانسپت داره این هست که به خاطر اینکه ما در جوار بناهای تاریخی محدودیت ساخت داریم، بلند مرتبه سازی نمیتونه انجام بشه، فقط بر طبق مراسم خاصی مثل روزهای بزرگداشت بوعلی سینا یا مراسم یا جشن‌های خاص کل این مجموعه میتونه در کد منهای 7 گودال باغچه بشینه و با یک دکمه این حلقه های متحرک از کف مجموعه بالا بیان. حتی آسانسور، حتی دو تا ساپورتی که دارن این آسانسور کره شکل رو نگه میدارن، یعنی در یک لحظه میتونه کل این مجموعه رقصان و پیچان با فرم‌های متنوعی که از ریزش آب و تابش نور و صدای موسیقی ایجاد میشه حرکت بکنه، مانند یک موجود ارگانیک، مانند یک حجمی که پویاست، زنده است. و با توجه به اینکه حتما باید معماری دیجیتال که معماری روز دنیا هست به کمک طراحی سازه این بنا بیاد، به کمک طراحی تأسیسات این بنا بیاد و بنا مانند یک موجود زنده‌ای که حرکت میکنه و با توجه به اینکه سنسورهای هوشمند دائم حرکت حلقه ها و تغییر شکل فرم ها رو کنترل میکنن، میتونه در کف این گودال باغچه بشین.
در محیط بیرونی گودالباغچه 2 تا رمپ طراحی شده که در 2 جهت مخالف هم حرکت میکنن. اینجا یک پلی طراحی شده که کد 00ش میشه محور روبروی آرامگاه بوعلی سینا که در اون سمت نرده ها ما حوض 8 سلی آرامگاه رو داریم و اون سنگاب نیم کره آرامگاه بوعلی که وقتی که این آسانسور حرکت میکنه در موقعیتی از پرسپکتیو اینجا قرار میگیره که فرم نیم کره سنگاب با فرم کره شکل آسانسور کامل بشه، به صورت یک کره کامل در بیاد و مثل این هست که یک حبابی از داخل این سنگاب نیم کره بالا میاد و مسافران داخل این حجم کره شکل حرکت میکنن از میان حلقه های آب و نور و دوباره در موقعیت استقرارش میاد و اون فرم رو کامل میکنه. در بیرونی ترین محیط گودالباغچه 2 تا رمپ طراحی شده که این محور متصل میشه به ورودی آرامگاه بوعلی سینا و مسلماً به خاطر اینکه گودالباغچه در موقعیت فعلیش تقریباً 2 متر پایین‌تر از معبر اطراف هست باعث میشه که اینجا ما یک فضاهایی به عنوان کاربری برامون ایجاد بشه. در اینجا 4 تا رمپ وجود داره. 2 تا رمپش باعث حرکت در پیرامون این حجم میشه. 2 رمپ دیگه از این قسمت و 2 رمپ دیگه از این قسمت حرکت میکنن و میان در لول های مختلف دسترسی میدن به طبقاتی که در اینجا اینو باید دوباره بگم صدا. در این حجم 4 تا رمپ طراحی شده. 2 تا رمپ باعث حرکت به سمت بالا و حول حجم طراحی شده میشن و 2 تا رمپ از این قسمت به سمت پایین حرکت میکنن و در کد منهای 3 و منهای 7 میتونن دسترسی به قسمت‌های مختلف فضاهای طراحی شده برای مجموعه توریستی گردشی در این دایره به شعاع تقریباً 16 متر رو بدن. برج آرامگاه بوعلی از 12 ترک بتونی شکل تشکیل شده که گنبد بتونی آرامگاه رو در بر میگیره. در اینجا همون ستون‌ها به خاطر ارتباطی که این فرم داشته باشه با بنای آرامگاه با همون شکل در نظر گرفته شده که در اطراف یک حوض 8 ضلعی قرار دارن. این رمپ‌ها و دیواره‌های اطرافشون که داخل زمین هستن توسط 8 تا ستون بتونی برابر با همون ترک‌های 12 گانه برج آرامگاه بوعلی هستن. به خاطر اینکه ممکنه زمین اون قسمت رانش داشته باشه ما ستون‌هایی که به عنوان ساپورت‌های نگهدارنده دیواره‌های مجموعه در کف گودالباغچه تا کف گودالباغچه در نظر گرفتیم مشابه همون ستون‌های بتونی یا ترک‌های برج آرامگاه هست که مانند شمع‌های بتونی به داخل زمین طراحی میشن، کوبیده میشن، از رانش خاک جلوگیری میکنن و در رأس 8 ضلعی قرار دارن که تداعی کننده همون حوض 8 ضلعی روبروی آرامگاه بوعلی سینا هست. پس 4 تا رمپ در مجموعه در نظر گرفته شده. علاوه بر این 2 رمپ که در 2 جهت مخالف هم حرکت میکنن، 2 رمپ دیگه از اینجا حرکت میکنن و میان در لول های مختلف مثل منهای 3 و منهای 7 دسترسی های متفاوت رو به مجموعه هایی که در این قسمت ها برای توسعه و بهبود صنعت توریسم و گردشگری شهر طراحی شده دسترسی ها رو برای مجموعه برقرار میکنن. و نوآوری دیگه‌ای که در این طرح انجام شده این هست که من خیلی دوست دارم که علوم روز دنیا مثل معماری دیجیتال و معماری بایومیمتیک که میاد از ساختارهای بدن موجودات زنده برای طراحی سازه‌های باربر استفاده میکنه به کمک طراحی این کانسپت بیاد، چون که احساس میکنم برای اینکه بتونه این حالت پویا بودن، ارگانیک بودن و انعطاف پذیر بودنش رو این سازه حفظ بکنه، مانند یک موجود زنده باید حرکت بکنه، بشینه در کف مجموعه و با حرکاتی که از یک ساختار موجود زنده الهام گرفته میشه از کف مجموعه بالا بیاد و بعد از اینکه به صورت خیلی نوآورانه از طریق سیستم‌های هوشمند با تغییر تابش
نور با تغییر تابش آب تونست اون حجم سازی های منحصر به فرد خودش رو داشته باشه، دوباره خیلی منعطف بشینه. حالا من ایده‌ای که برای این کانسپت دارم این هست که از حرکت ماهیچه ها و مفاصل و اتصالشون به استخوان بدن الهام گرفته باشه. یعنی اون سیستم های مولکولی که در اتصال سلول های ماهیچه به رباط های بدن وجود داره و همچنین نحوه جابجایی مثلا استخوان های بدن میتونه خیلی به این مجموعه کمک بکنه برای اینکه بتونه منعطف باشه. ولیکن از همه کسانی که این ویدیو رو نگاه میکنن خواهش میکنم اگه دوست داشتین، اگه این ایده پردازی رو دوست داشتین، لایک کنید، ما رو سابسکرایب بکنید و اگر دوستانی دارید که در زمینه طراحی سازه، در زمینه طراحی تأسیسات و اینکه سیستم های هوشمندی که میتونه با سیگنال هایی که ارسال میکنن بتونه مجموعه رو کنترل بکنه، این پروژه رو بهشون معرفی بکنن و خیلی خوشحال میشم اگه در اجرایی کردن این پروژه به من کمک بکنید.